بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت شما سلام دارم و انشاءالله که در تمام مراحل زندگی موفق و مؤید و سرافراز باشید و همیشه اهل قرآن و با قرآن باشید. در خدمت شما هستیم با برنامه آموزشی از راه دور و تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 98 از سوره اسراء خواهد بود. با هم گوشی جان می‌سپاریم به تلاوت این آیه و بعدش می‌پردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. بله، آیه 98 از سوره اسراء. ذلك مد تبعیض، جزاؤهم مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد بخواد. جزاؤهم بأنهم میم ساکن بهش با اخفای شفوی، بأنهم نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. کفروا میم ساکن بعدش کاف اظهار شفوی، بأنهم کفروا میم ساکن بهش کاف اظهار شفوی. کفروا راه حکمش استراحتون زمه داره. به آیاتنا مد بدل و قالوا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. اذا كنا نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. عظاما ضاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه و الف هم تابع ضاد غلیظ. عظاما و رفاتا ائنا، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و رفا را هم حکمش استعلاء و رفاتا ائنا، تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. لمبعوثون با قلقله میخواد. خلقا جدیدا، خا و قاف هر دو از حروف استعلاء هستند، تنوین بعدش جیم اخفای حقیقی. جدیدا مد عوض از تنوین. اینم از آیه 98. اما آیه 99 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اولم يروا ان الله الذي خلق السماوات والارض قادر على ان يخلق مثلهم وجعل لهم اجلا لا ريب فيه فابى الظالمون الا كفورا. بله، آیه 99 از سوره اسراء. اولم یرو میم ساکن بهش یا اظهار شفوی. یرو یرا را مفخم هست چون فتحه داره. ان الله نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. لفظ جلاله مفخم یا تفخیم هست چون قبلش فتحه اومده. ان الله الذي خلق خا ظروف استعلاء السماوات الف لام شمسی والارض الف لام قمری، را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاء. دال ظروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. قاف هم از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع قاف غلیظ میگیم. قادرون علی را حکمش استعلاء چون تنوین رفع روشه و تنوین بعدش همزه، معذرت میخوام، تنوین بعدش عین اظهار حلقی. قادرون علی ان یخلق مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ان یخلق نون ساکن بهش یا ادغام با غنه. خا از حروف استعلاء و قاف هم از حروف استعلاء. مثلهم و میم ساکن بعدش واو اظهار شفوی. و جعل لهم اجلا میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. اجلا لا ریب تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه. لا ریب را هم حکمش استعلاء. فیه مد تبعیض. فابى الظالمون الف لام شمسی و ضاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه. الف هم تابع ضاد غلیظ میگه ضا. فابى الظالمون الا
کفورا، را حکمش اصطلاحشون تنوین نصب روشه، کفورا مد عوض، عوض از تنوین و اینم از احکام آیه 99 از سوره اسراء. اما آیه 100 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. بله، آیه 100 از سوره اسراء. قل لو انتم، قل لو، لام بعدش لام ادغام متماثلین، انتم نون ساکن بهش تای دو نقطه اخفای حقیقی، میم ساکن بهش تای دو نقطه اظهار شفوی، تملکون باز میم ساکن بهش لام اظهار شفوی، خزائن، خا از حروف استعلاء و خزائن مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. رحمت را حکمش استعلاءشون فتحه داره. ربی باز را حکمش استعلاء، ربی اذا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اذا لامسکتم تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه، لامسکتم میم ساکن سین اظهار شفوی، لامسکتم خشیت باز میم ساکن بهش خا اظهار شفوی، خشیت الانفاق، الانفاق الف لام قمری و نون ساکن بهش فا اخفای حقیقی. اینجا اگر ما توقف بکنیم میگیم خشیت الانفاق، قاف قلقله میدیم و الانفاق مد عارض السکون میشه، میتونیم به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت مد بدیم. اما اگر بخوایم عبور بکنیم میشه مد طبیعی، خشیت الانفاق و کان الانسان، الانسان الف لام قمری و نون ساکن به سین اخفای حقیقی، قطورا، قطورا قاف از حروف استعلاء و قطورا را هم حکمش استعلاء چون تنوین نصب روشه و قطورا مد عوض، عوضی از تنوین. این آیه حقیقتش آیه بسیار عظیمی است و خداوند ما بندگان رو، ما مسلمانان رو و همه بشریت رو نگاه کنید، میگه قل لو انتم تملکون خزائن رحمت ربی، رحمت ربی، میگه اگر شما مالک خزائن الهی بودید، مالک رحمت الهی بودید، لامسکتم خشیت الانفاق، میگه از ترس انفاق نمی کردید. لامسکتم خشیت الانفاق. انسان حقیقتش خیلی بخیل هست. انسان خداوند نعمت فراوان بهش میده ولی همیشه بخل او بر کرم او فزونی میکنه و میچربد. خیلی کم هستن انسان هایی که واقعا کرم دارند و بخشش دارند. بسیاری از ترس این که ممکنه حالا اگر بخشید یا به فقیر داد خودش مثلا فقیر بشه یا ندار بشه. لامسکتم خشیت الانفاق، این اینجا از ترس این که شما انفاق بکنید، از ترس این که انسان فقیر بشه. مثل میگه مال خودمه، چرا مثلا بدم به فقیر؟ خودم زحمت کشیدم. میگه اگر شما رحمت الهی دست شما بود، خزائن رحمت الهی دست شما بود، شما اصلا انفاق نمی کردید. ولی نگاه کنید خداوند وقتی که میخواد رحمتش رو بر بندگان بفرسته، رحمت الهی شامل همه انسان ها میشه، چه مسلمان چه غیر مسلمان، چه حیوان چه پرنده، همه. ولی ما بشر، ما انسان ها حتی بعضی مواقع است که به اقوام و خیشان نزدیک خود، حتی به پدر و مادر خود، به برادران خود هم رحم نمی کنیم. اینقدر ظلم می کنیم و حتی اگر حقی اونها دارند از اونها باز غصب می کنیم و صاحب میشیم.
این حقیقتش خیلی مسئله بسیار عظیمی است و هر انسان مسلمانی باید این آیه همیشه آویزه گوشش باشه. قل لو انتم تملكون خزائن رحمت ربی اذا لامسکتم خشیة الانفاق. خداوند رحمتش رو و نعمتش رو خودش بین بندگان تقسیم میکنه. اگر طوری بود که دست بندگان بود، خیلی از گرسنگی میمردند، تلف میشدند. ولی نیا کنید یک باران میاد، یک باران کل دنیا رو پر از آب و سیراب میکنه و رحمت الهی همه جا منتشر میشه. ولی اگر بشر بخواد این کار رو بکنه، چقدر طول خواهد کشید؟ کل کره خاکی در عرض ممکنه کمتر از 10 دقیقه یا 5 دقیقه خداوند میتونه اون رو سیراب بکنه، لحظه ای، به یک چشم به هم زدن. ولی اگر بشر بخواد این کار رو بکنه نمیتونه، چون بشره، ولی خالق بشر قادر و تواناست. اینم از آیه 100 از سوره اسراء. آیه 101 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ولقد آتینا موسی 9 آیات بینات فاسأل بنی اسرائیل اذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. بله، آیه 101 از سوره اسراء. ولقد آتینا، قاف از حروف استراز و دال قلقله میخواد. آتینا مد بدل، موسی 9 آیات، باز آیات مد بدل هست. آیات بینات، تنوین بعدش با اقلاب یا قلب هست. اینجا اگر ما توقف کردیم آیات بینات، میشه مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اگر عبور کردیم 9 آیات بینات فاسأل، عبور کردیم ده تنوین بعدش فا میشه اخفای حقیقی. فاسأل بنی اسرائیل، مد جایز منفصل. اسرائیل را حکمش استعلاءشون فتحه داره و الف هم تابع را غلیظ طرف میده. اسرائیل مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. اذ جاءهم فقال، جاءهم مد واجب متصل، میم ساکن به اخفاء اظهار شفوی. فقال قاف از حروف استراز و الف هم تابع قاف غلیظ طرف میشه. له های ضمیر مد صله صغراست. فرعون اینجا را ترقیق است چون ساکن قبلش کسره اومده. انی نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. لأظنک ضاد از حروف استعلاز و نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. یا موسی مسحورا، را هم حکمش استعلاضشون تنوین نصب روشه. مسحورا مد عوضی از تنوین. و اینم از آیه 101 از سوره اسراء. آیه 102 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. بله، آیه 102 از سوره اسراء. قال قاف از حروف استراس، الف هم تابع قاف غلیظ طرف میشه. لقد قاف از حروف استراس و دال قلقله میخواد. علمت میم ساکن بعدش تا اظهار شفوی. ما انزل مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. انزل نون ساکن بعدش زای اخفای حقیقی. هؤلاء
اینجا دو مد هست. مد اول مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. مد دوم مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. الا مد تبعیض رب السماوات را حکمش اصطلاح چون فتحه داره. السماوات الف لام شمسی و الارض الف لام قمری، را ساکن قبلش فتحه اومده، حکمش اصطلاح بصائر، صاد از حروف اصطلاح و الف هم تابع صاد غلیظ، میگیم بصا نمیگیم بسه، بصائر. و مدی که در بصائر است مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. بصائر و را هم حکمش اصطلاحشون فتحه داره. و اینی نونی مشدد دو حرکت غنه میدیم. لأظنک ضاد از حروف اصطلاح غلیظ طرف میشه و نونی مشدد دو حرکت غنه میدیم. یا فرعون را ترقیق است چون ساکن قبلش کسره اومده. مثبورا را هم حکمش اصطلاح چون تنوین رسم روشه. مثبورا مد عوضی از تنوین. و اینم از آیه 102 از سوره اسراء. اما آیه 103 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. بله، آیه 103 از سوره اسراء. فأراد را حکمش اصطلاحشون فتحه داره. ان یستفزهم نون ساکن بشه یا ادغام با غنه. یستفزهم من الارض میم ساکن بشه میم ادغام شفوی. من الارض الف لام قمری، را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش اصطلاح و ضاد از ظروف اصطلاح. فاغرقناه غین از ظروف اصطلاح و را هم حکمش اصطلاح چون فتحه داره. فاغرقناه قاف هم از ظروف اصطلاح و اینجا قلقله هم میخواد. فاغرقناه و من معه نون ساکن بشه میم ادغام با غنه. معه های ضمیر مد صله صوراست. جمیعا مد عوض از تنوین. اینم از احکام آیه 103 از سوره اسراء. اما آیه 104 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. بله، آیه 104 از سوره اسراء و ظاهرا وقت برنامه ما هم به اتمام رسیده. انشالله در برنامه آینده آیه 104 را تلاوت خواهم کرد و احکام تجویدی اون رو بهش خواهیم پرداخت. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.